اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، امروز میخواهیم یک مطلب بسیار مهم برای شما بیان کنم و او مطلب مهم برای خواهرها دایرکت است و برای مردها این دایرکت است. برای خواهرها و برای خانمها، برای زنها از این خاطر دایرکت است که این مطالب اکثر شی مربوط به از شما خواهرای عزیز است. شما توخکین دمانی خانه ها که مو امروز جنگ و جدل میگرنی، طلاق میگرنی و مشکلات میگرنی و اختلافات میگرنی. این اختلافات از خود مختلف ریزنز داره، از خود مختلف وجوهات داره، از خود مختلف عوامل داره که ما نمیخوایم اون تمام عوامل را در خدمت شما بیان کنم. لیکن اگر دنیا را حقایق شر توخ کنی، دنیا را واقعیت ها را اگر توخ کنی ارد گرد خو د دنیا چی درو چینجینگ موشه درو، د دنیا چی تبدیلیات درو، ما تغییرات ایجاد موشه درو، مو متوجه موشی که از لحاظ اقتصادی دنیا د مشکلات گرفتار است، خصوصا از خاطر نظام سرمایه‌داری، نظام کپیتالیسم. غربت طبقه که است درو زیاد غریب شده رهیه و یک عده مخصوص کم تعداد اونایی که امیر است اونها امیرتر شده رهیه. در ازی حالات خواهرای عزیز، برادرای عزیز، باید مو شما پلانینگ باید داشته باشی، باید اسراف را، باید فضول خرچی را باید از خود مبور کنی. واقعا اگر ما میخواهیم فردای ما، برای اولادهای ما، برای بچای ما، برای نو نسل از ما، اگر ما میخواهیم یک پلانینگی داشته باشیم، اونها دیستی دراز نباشه طرف افرادهای دیگه معاشره، خب ما باید در منی خانه اقتصادی پلانینگ ما باید داشته باشیم، ما یک فاینانشل پروگرام ما باید داشته باشیم. شما توکین واقعا دمانی معاشره مو چی رسم و رواج های غلط است. از مردو بگر که مو فضول خرچی مونی، از پارتی های مو بگر که مو فضول خرچی مونی، اگر مو در ارسی های توکنی مو فضول خرچی مونی، دمانی تمام ازی فضول خرچی ها یک لبا یکی از کلانترین فضول خرچی که در نظر از ما است او یکی کالا خریدو. یعنی زنها که در یک مشکلی که گرفتار است و در نظر از ما در یک مرضی که مبتلا شده، در یک بیماری که مبتلا شده، او کالا خریدو است. یعنی هی کالا که است باید بخره، هی کالا باید بخره. در من یک خانه ممکنه 4-5 پیتی کالا که است سوتکیس از کالا پر باشه، لیکن بازم هوس کنه و دوباره که است بوره کالا بخرازی شبنم مارکت، کٹ پیس گلی یا از اندرسون رود، از لیاقت بازار، از آشمی مارکت و غیره و غیره. لذا در نظر از ما دمنی سوسایتی زنها باید آرایش کنه، منی خانی خو آرایش کنه، آرسیا آرایش کنه، خود خوره زینت بیده برای خود خوره. زن کار چه میگه که زینت کنه خود خوره، البته برای نه برای مردم، برای معاشره، برای بلکه برای افراد خانی خاصن برای حسبین خو، برای شوهر خو. لیکن در نظر از ما یک عادت جور شده، منی زنها یک بیماری جور شده، یک تخیلاتی بیماری جور شده منی ذهنی از زنها که ما باید کالا داشته باشیم، ما باید در ارسی یک نو کالا باید باشیم، ما باید در شینخوری باید یک کالا باید باشیم، ما در خینه باید یک کالا باید باشیم. این باور کن از لحاظ نفسیات دانها ما انت تحقیق میکردم، از لحاظ روانشناسی ما مجرش زیاد میرفت، این قسم بیماریه. انسان ها در یک قسم بیماری مبتلا شده، میزنها خاصن در یک قسم بیماری مبتلا شده. علاج ازی چی است؟ علاج ازی است که از این بیماری اگر میخوای بر کنه، حقایق خانه زندگی خود توخ کنه، جیبی شوهر خود باید توخ کنه، اقتصادی حالات دنیا را باید توخ کنه، مشکلات فاینانشلی دنیا را باید توخ کنه که چینجینگ درو شده رهیه. اگر امروز مو شما زنها خصوصا کفایت شواری را ما بین خانه خود پیدا نکرد و اسراف برای اسراف کرد، باور کن عزیزانی من، خواهرای عزیز، خانه شما جنگ و جدل زیاد مشنه. شوهر شما امکان داره اگر یک ملازم باشه، ملازم پیشه باشه، ممکنه که علاوه بر تنخواه خو بوره و رشوت بگیره. باور کن خواهرای عزیز، شوهرهای شما که ای تنخواه را میگیره و علاوه بر تنخواه خو رشوت موره میگیره، اینمی رشوت، اینمی پیسه در خانه که میره، علاوه ازی که عذاب قبر نصیب شي مشنه، عالم برزخ شي خراب مشنه، قیامت شي خراب مشنه، بهشت و جهنم شي خراب مشنه، پیسر که در خانه میره اثرات وضعی داره. اثرات وضعی شي اینمیه که اونو حرام لقمه را در شکم اولاد تو میده. در شکم اولاد که داد او امکان داره که بور سواروز فحاش جور شونه، ممکنه نگون نشه نصیب شونه، یعنی نشایی شونه، ممکنه که لاوبالی شونه، ممکنه دوست شونه.
ممکنه که یگو بیماری دیگه یا مریضی دیگه مبتلا شونه از او بعد مو پیسه را تو خرج کنی برای دکتری شی و برای علاج های دیگه شی. لذا این مرض ها را و این رواج های غلط رسمانی خانی خو بور میتنی مو شما میتنی اینها را دور کنی. واقعا اگر یک مرد د 4 عرصی د 5 دنه شینه خوری د 5 دنه پارتی یک کالار مو شامور استری کده مو شه چرا یک زن کسته باید دیر نبشه چرا مو این کانسپت رسمانی از خود مو بور نمیتنی. واقعا البته این بسیار سخت است. چرا؟ چون که یک رسم و رواج غلط اگر این تکرار بر تکرار شد این یک عقیده جور مشنه یک ملکه جور مشنه من افرادها و این واقعا ختم کدوشی از معجزه کمتر نیه. لیکن اگر مو فکر کنید تفکر داشته باشی من کارهای خو و حقایق دنیا رو توخ کنی طرف شی که واقعا در دنیا چی چینجینگ شده رایی است. میتونی مسائل رو حل کنی میتونی مو فضول خرچی از منی معاشی خوب بور کنی یعنی ختم کنی. امیدوار هستم خواهرای عزیز که این کفایت شعاری را شما من زندگی خو پیدا مونین و شوهرهای خو را اذیت کسته نمونین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.